در حدیث رسول معظم اسلام میفرمایند که 7 گروه یعنی که اینها در روزی که الله سبحانه و تعالی اینها در زیر اون سایه‌ای که به عنوان سایه عرش یا که گفته شده، در اون روزی که هیچ سایه‌ای نیست که کیفیت از به الله سبحانه و تعالی معلومه، در اون روز الله سبحانه و تعالی 7 گروه در زیر سایه عرش قرار میده. این 7 گروه چی اشخاصی؟ وقتی اینجا بحث سایه آمده، خب روز قیامت روز سختیه. در روایات میاره که خورشید آنقدر پایین میایه بر سر انسان ها که 1 میل بر انسان میمانه، بسیار محدود، و زمین از حرارت خورشید به اصطلاح آنقدر داغ میایه و سرخ میایه که انسان ها غرق عرق میشن. در روایات میاره که صحرای محشر بعضی انسان ها در زانو و بعضی در کلک پا و بعضی در صدر و در سینه و بعضی تا گوش و بالاخره از سر بالاتر غرق عرقن. اما اینجی با این شدت از این بعضی انسان ها پذیرایی میشه، استثناء میشه. شما بفرمایید در محلی که برای شما ترتیب داده شده، در محلی که جای راحت شمانه. این 7 گروه چی کسانی هستند؟ مثلا در بحث گذشته گفتیم که پادشاهی که دروغ بگه هست از رحمت پروردگار دور. اما در اینجا میایه که الامام العادل، پادشاهی که در عدالت، پادشاه عادل که متوجه رعیت خود هست، متوجه فقیر و غنی هست، متوجه همه اقشار هست. دوم میایه و شاب نشأ فی عبادت ربه، جوانی که رشد ازی در عبادت الله سبحانه و تعالی شده باشه. یعنی از جوانی تا لحظه ای که از دنیا میره که پیر بشه و یا بالاخره از دنیا وقتی که طرف پروردگار عالم حرکت میکنه، در عبادت الله سبحانه و تعالی روان باشه. سوم و رجل قلبه معلق فی المساجد، انسانی که قلب از او معلق، یعنی همیشه در تپش باشه به سوی مسجد. وقتی میره در مسجد آرام میشه، وقتی از مسجد هم بیرون شد هوش و فکر و حواسش طرف مسجد باشه، منتظر نماز بعدی. یعنی انتظار جماعت رو میکشه، انتظار راز و نیاز با پروردگار عالم داره. چهارم و رجلان تحابا فی الله، 2 شخصی که دوست دارن همدیگر به خاطر الله، جمع میشن به خاطر الله، جدا میشن به خاطر الله. یعنی نشست و برخاست اینا به خاطر الله، هیچ هدف دنیوی نیست جز این که به خاطر الله همدیگر دوست دارن و محبت دارن، زیر سایه عرش. ششم طلب میکنه شخص یک زنی که او هم صاحب منصبه، یعنی شأن، شوکت، قدرت و صاحب جماله، از هر لحاظ آماده هست، برای از هیچ مشکلی نیست و ایر طلب میکنه برای این که او عمل زشت و شنی زنار با او انجام بده. ولی ای چه کار میکنه؟ ای شخص فقال اینی اخاف الله، میگه من از خدا میترسم. و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، که نص سری قرآن هم هست. هیچ به خاطر از این نمیگه که نه آبروم میره، به این واسطه نی، به این واسطه نمیگه که بالاخره مشکلات دنیوی پیش بیاره. فقط تمام زمینه برای این فراهم شده و این شخص میگه اینی اخاف الله، من از خدا میترسم. زیر سایه عرش پروردگار عالم قرار داره. جوان پاک دامن، کسی که در جوانی پاک دامنی میکنه، پاک دامنی میکنه. و نتیجه رو که میبینیم پیامبر خدا حضرت یوسف علیه السلام زمانی که گفته شد برایش که گفت که هیت لک، قال معاذ الله. این پاک دامنی حضرت یوسف علیه السلام بود که یوسف را به اوج فلاح و رستگاری رسان و او دروازه های متعدد خدای تبارک و تعالی بر روی از او باز کرد.
که دلالت بر ازی میکنه که هر انسانی که در دنیا پاک دامن باشه درهای خیر و برکت بر وضو باز میشه، درهای خلاصه همه خوبی ها، همه زیبایی ها، دروازه بهشت بر وضو باز میشه. و رجل تصدق اخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق یمینه، کسی که با دست خلاصه چپ خود انفاق میکنه چنان انفاقی داره که دست راستش واقف نمیشه. این دلالت بر ازی میکنه که در انفاق ریا نیه، عجب نیه. در انفاق نیه که یک شخص اول او را آزار بده باز چیز انفاق کنه، دوم نشان بده دیگرها ببینن، و سوم و بالاخره از او روز طرف چیزی توقع داشته باشه. نه، شکل انفاق میکنه که خودش میفهمه و الله سبحانه و تعالی. و هفتم، شخصی که در نیمه شب، چون از جوان گفتیم شاید یک پدر موی سفیدی بگه که خب در جوانی نتانستم زیر عرش کسب بکنم، پادشاهم گم منیم که عدالت کنم، و بالاخره چه کار باید کرد که من پولم ندارم که صدقه، چه کار باید کرد که من لحظات اخیر عمر خور کاری بکنم که جز از 7 گروه قرار بگیرم و زیر سایه عرش پروردگار جا و کالمه بشه در حشر، در نیمه شب، نیمه روز، از ترس الله سبحانه و تعالی قطرات اشک بریزانه. وقتی به خاطر الله سبحانه و تعالی چشمان او به اشک آمد، الله سبحانه و تعالی او زیر سایه، هیچ درد، رنج، مصیبت، مشکلات، هیچ چیزی او به اشک نمیاره مگر خوف الله. از خوف الله که اشک ریختند، این انسان میشه جز 7 گروه زیر سایه عرشه.